آره. داشتم خیلی خوبه. یه من 2-3 روز اونجا بودم، حال کردم باش. بعد اینکه یه خوبی دیگه ای هم که داره، خیلی نزدیک کشورهای مهمه. آلمان رو داری، هلند رو داری، فرانسه رو داری، لوکزامبورگ رو داری. بعد بروکسل هم وسط بلژیکه. شما 1.5 ساعت بری به هلند میرسی، 1.5 ساعت بری به آلمان و همینطور هم برای فرانسه. لوکزامبورگ هم که خب نزدیک آلمانه دیگه. در نتیجه تفریحاتت هم بیشتر میشه دیگه. یا آخر هفته میتونی مثلا بری آلمان، هلند، فرانسه، اینجور کارا هم خیلی میشه کرد. آره. ارزون‌تر هم میشه تا بخوای اینجا انجام بدی. آره. دیگه چی؟ بعد حالا بیایم بگیم از وقتی که رفتی اونجا، از نظر هم فیزیکی، جسمی و روحی تغییراتی داشته؟ بعد مثلا خوشحالتری، شادتری، جنب و جوشت بیشتر شده؟ چجوری بگم؟ تأثیر داشته محیط جدید؟ این که خب سر کاریم و کار میکنیم و اینا، خب خیلی فرق داره با ایران. خیلی خوشحال تریم. زندگی رو شکل دادن و ساختن اینجا خیلی راحت تر از ایرانه. واسه اصلا نگران بیمه و یه اتفاق جسمی برامون بیفته، حالا چی میشه، باید چی کار کنیم، اصلا نیستیم. در نتیجه بیشتر اینجوریم که اوکی، برنامه سفر بعدیمون چی باشه، همش چیزای مثبت و خوب. و اینکه جو شرکت و جو کشور و مردم اینجوریه که بیشتر اهل ورزشن. تو شرکت میگن که آخر هفته چی کار کردی، چه اکتیویتی داشتی، مخصوصا اگر هوا خوب باشه. در نتیجه آدم تشویق میشه به اینکه ورزش بکنه، مخصوصا دویدن و دوچرخه سواری. 2 ورزش محبوب بلژیکیاست. در نتیجه شما پاتون رو که میذارید بیرون، همه دارن میدوئن و یه عالمه جاهای خوب هست، راه سبز هست که آدمان میرن اونجا و میدوئن یا دوچرخه سواری میکنن. همین که آدم ورزش میکنه دوباره حالش بهتره. ولی توی پاییز و زمستون به خاطر اینکه هوا ابریه، یه کوچولو آدم احساس اینکه نمیتونم بگم افسردگی، ولی مود آدم پایین تره. دلش میگیره. آره یه کوچولو. و به صورت کلی جدا از اینکه آدم چه کشوری باشه، اینکه دور از خانواده است، خب دلتنگی همیشه هست، بعضی روزا بیشتره. اینطوری میتونم بگم. ولی به صورت کلی زندگی کردن، درس خوندن، کار کردن، همه چیز خوبه تو بلژیک. چی؟ از نظر بگیم خب مالیات اینجا هم صرف تحصیلات بچه ها میشه، تحصیلشون رایگانه، هم صرف برای این سالمندان، یه 35% اینا مال سالمندانه، یه 50% مال این بگیم بچه ها اینا. بعد بقیهش هم صرف چیز میشه، این پزشکی. مثلا اگه بخوای بری دکتر ببینی و اینا تقریبا رایگانه، فقط تو باید حق ویزیتشو بدی. اونجا هم اینجوریه، حق ویزیت و اینا. اینجا پزشک، آره اینجا هم همینجوریه. پزشک خانواده که داریم 2 یورو پول ویزیت میدیم و اینکه بقیه چیزا کاملا رایگانه. پول دارو ولی میدیم، بستگی داره. ولی میتونم بگم خیلی از داروهایی که بیسیکه و هر بیماری امکان داره نیاز داشته باشه به اونا، 90 تا 100% با پوشش بیمه است. اگرم نباشه پوشش تکمیلی هست. پوشش بیمه تکمیلی هست که شما میفرستی برای بیمه خودت، بیمه‌ای که سالانه میگیری و حالا یه مقداری هم حالا اونا پس میدن. در نتیجه دکتر دیدن، مثلا من متخصص برای گوشم میرم توی بیمارستان، نوبتم خیلی اوکی میگیرم، اصلا سخت نیست. 3 یورو پول ویزیت میدم.
بعد مثلا گوشمو میشورن، کلی کار، کلی تستای مختلف هر سری انجام میدن. در نهایت فیشی که برام میاد دم خونه 3 یورو 4 یورو اینجوریای پوله، مثلا یه سری متریالای خاص، بقیهش دیگه همش رایگانه. اینجا یه ویزیت دکتر 170 کرونه، یه چی حدود شاید 15 یورو اینا بشه. اینجا اگر دکتر متخصص خصوصی برید فکر میکنم گرونتر باشه، ولی بیمه تکمیلی برمیگردونه. اگر توی بیمارستاناشون بری که اکثر دکتراشون تو بیمارستانه، اونجوری همین 2 یورو 3 یورو، مثلا پزشک خانوادهمون که عمومیه ما 2 یورو دیگه بعضی وقتا رومون نمیشه مثلا سکه 2 یورویی بهش بدیم، عذرخواهی میکنیم میگیم ببخشید آقای دکتر مثلا این سکه خدمت شما، ولی 2 یورو پول میدیم. خیلی خوبه. اینجا مطب داری بیمارستان نمیری مگه اینکه شرایطت خیلی بد باشه. هر اتفاقی که برات رخ بده میگن که اول باید بری پیش جی پیت، ما کار نداریم مثلا بررسیت نمی‌کنیم. بعد اینکه جی پی این همه چیزاش انجام شد، مثلا اگه متخصص لازم داشته باشی رفرت میکنه که 2 هفته بعدش این نامه رفرنس اون متخصص رو میگیری که 4 ماه بعد بهت نوبت میده و اون هزینه‌اش یه خورده بیشتر میشه. ولی اگه در طول سال چیزی بیشتر از 3000 کرون خرج این چیزت بشه بقیهش رایگان میشه، ولی خیلی کم پیش میاد اینجوری بشه. اینجا وقتی میتونید خودتون زنگ بزنید به بیمارستان بگید که مثلا دپارتمان پوست من نوبت برای متخصص پوست میخوام، میگه که اوکی ماه بعدی یا نهایت 2 ماهه اوکی بدون جی پی اوکیه. بعضی وقتا امکان داره جی پی برای شما مثلا سونوگرافی بنویسه یا هر چیزی ارجاعت میده به بیمارستان. اون وقت 3 تا دسته داره، ارجنت هست یا نیست، چقدر اولویت داره، بر اساس اون بهت نوبت میدن. من هیچ وقت بالاتر از 2-3 هفته نوبت یعنی صبر نکردم، نهایت 1 ماه تونی نوبت هم شده و نامه رو فرستادم مثلا برای بیمارستان. اینجوری هم نیست حتما حضوری بری، زنگ میزنی ایمیلشو میده میگه که نسخت رو ایمیل کن ببینم دنبال چی هستی، جواب میدن بوک میکنن و شما سر موقع میری کارتون هم انجام میدی. و نکته جالبش اینه که وقتی میگن ساعت 4 واقعا ساعت 4 نوبتمون میشه. خیلی منظمن. هزینه هم که اونجا اغلب نمیدیم تو بیمارستانا. اگر چیزی باشه مثلا سونوگرافی 3 یورو 4 یورو 5 یورو اینجور چیزایی میاد برام. خیلی خوبه. اینجا از اون خبرها نیستش. مثلا فکر میکنم پویا دکتر پوست رفت، دکترش متخصص بود و حالا معاینه و حالا همه چی یه سری دستگاه‌های خاص استفاده کرد که چک کنه پوستش رو. در نهایت فکر میکنم 10 یورو پول دادیم. ولی دارو خیلی ارزون نیست، اینجوری نیست که دارو رایگان باشه. یه سریای بیسیک و مهماش چرا، ولی داروی مثلا واجب نباشه. داروی پوست فلان نه، شامپوی فلان نه، شاید خیلی بیمه پوشش نده اون رو. اینجا هیچی رایگان نیستش. دیگه چی؟ در مورد این حرف بدیم که البته گفتی ها مثلا این مرکز زبان ها به دانشجو کمک میکنن برای کار پیدا کردن، ولی دانشگاه چی؟ آیا اینجا مثلا ایونت داریم، شرکت ها میان دانشگاه ایونت و یعنی باجه اینا دارن، با دانشجو حرف میزنن جذبشون میکنن، اونجا از این خبره هست؟ آره اینجا هم اینجوری هست، خیلی میرن بهش میگن جافر، میرن تو دانشگاه های مختلف، همینجور غرفه دارن، چند تا نماینده میره از شرکت، CV بچه ها رو میگیره، حالا دپارتمان به دپارتمان میتونن یه متخصص اون دپارتمان رو بفرستن که فقط برای اون شغل جذب کنه. از طرف دیگه هم خود شرکت ها
تو سوشال مدیاشون، حالا لینکدین، اینستاگرام، حالا هر جایی که فعال هستن، اعلام میکنن که شما میتونی ریجستر کنی، بیای از نزدیک آفیس رو ببینی و حالا با دپارتمان های مختلف صحبت بکنی. هر دو روش خیلی دیدم اتفاق میفته. خود دانشگاه هم برای بچه ها کلاس زبان میذاره، خب هزینهش خیلی خیلی کمه، یا فکر میکنم رایگان باشه، چه هلندی چه فرانسوی، و تو کارم کمکشون میکنه که کار پیدا کنن. خیلی هم خوب. حالا در مورد چه حرف بزنیم؟ شرط اقامت. الان که تو ویزای کار داریم، اینجا ورک پرمیت برای 3 ساله، اونجا هم همینجوریه؟ نه، ورک پرمیت اینجا تا 5 ساله. یعنی اول 3 ساله است، بعد دوباره باید تمدیدش بکنید تا زمانی که 5 سال کاملتون تموم بشه تو بلژیک و بتونید برای اقامت دائم اقدام بکنید. وقتی اقامتتون دائم شد، حالا دیگه نیازی به ورک پرمیت ندارید. و اینکه برای اقامت دائم گرفتن شما 5 سال کامل باید اینجا باشید و چیزی حدود 450 روز کار کرده باشی. کار کردنی که مالیات دادی. 450 روز شامل تعطیلات آخر هفته نمیشه و وقتی فیش حقوقی میگیریم، صفحه بعدی فیش حقوقی روزهایی که کار کردیم هست. 1 ماه بدون تعطیلات پنجشنبه و جمعه یه چیزی بین 20 تا 22 روز کار کردنه. اگر بخوای اون 450 روز رو تقریبا میت کنی، یه چیزی حدود 2 سال میشه. 2 سال کار کنی تو 5 سال و مالیات بدی، میتونی برای اقامت دائم اقدام کنی. هرچند دانشجویی هر چند سالی که بمونی نصفش حساب میشه. مستر 1 ساله 6 ماهش تو اون 5 سال شمرده میشه. در نتیجه کسی که مستر 1 ساله میاد و بلا فاصله کار پیدا میکنه، باید 5 سال و نیم بگذره حالا بره اقدام بکنه برای اقامت دائم. همین 450 روز رو میخواد، 5 سال اقامت رو میخواد، به این شرط که بیشتر از 6 ماه بلژیک رو ترک نکرده باشه و بیشتر از 1 سال اتحادیه رو. و این که زبان A2 حداقل میخواد برای داچ یا فرنچ یا آلمانی، 3 تا زبان رسمی بلژیک. و همین، و این که شهروند خوبی بوده باشی تو این 5 سال. و سیتیزنشیپ چی؟ اونم که 8 ساله. فکر میکنم که اینجا 10 ساله باشه. 5 سال بعد از اینکه پاسپورت و اقامت دائم رو گرفتی، میتونی برای سیتیزنشیپ اقدام بکنی. اوکی. اینجا ورک پرمیتت 3 ساله. بعد از 3 سال اگه مثلا مالیات اینا رو، یعنی در طی 2 سال گذشتهش مالیات رو داده باشی، میتونی برای PR اقدام کنی. اگه هم نخوای اقدام کنی، میتونی هم برای ورک پرمیتت اقدام کنی، ولی ورک پرمیتش همون 3 سال است. بعدم برای سیتیزنشیپ هم برای هر کشور فرق داره. برای اینا هر سال تقریبا یه ذره قانون عوض میکنن. میگه اگه 8 سال از 11 سال گذشته رو نروژ بوده باشی و همون 6 ماه خارج نشده باشی، بهت میدن، ولی برای سیتیزنشیپ این سالای دانشجویی رو حساب میکنه، برای PR حساب نمیکنه. اینو من اینو واسه سیتیزنشیپ چون بهش نزدیک نیستیم خیلی پیگیرش نیستم، ولی واسه اقامت دائم میدونم که نصف حساب میکنه. اینو ما حساب نمیکنه. دیگه حالا بیام در مورد این که دانشجوها یا افرادی که برای مهاجرت کاری میان از ایران، چیزی هست که لازم باشه با خودشون بیارن از ایران که بلژیک پیدا نشه؟ یا همه چی هست؟ به نظر من همه چی هست. همه چیز هست و این که سوپرمارکت ایرانی هم هست. اگه چیزی حالا مثلا دلشون بخواد و خیلی خاص ایران باشه، میتونن از اونجا بگیرن. ولی واقعا نه، چیزی که اینجا باشه ایران نباشه، یعنی اینجا نباشه ایران باشه، نه فکر نمی کنم. یعنی واسه من پیش نیومده.
من اینجا بیشتر مغازه دست افغانی هست، ولی خب فارسی هم که بلدن دیگه. حتی سوهان هم داره. بعد اون سری که رفته بودم نوشته بود سوهان کردستان. من اینجوری بودم که سوهان مگه بیشتر مال قم و اینا نیست؟ کردستان از کجا در اومد؟ اینجا یکی شهرهای بزرگش که بروکسل و آنترپ و گنتن دارن سوپر ایرانی، فکر میکنم سوپرمارکت ایرانی باشه. بروکسل که مطمئنم یکی دو تا توش هست. و خب محصولات خیلی مثلا گوجه سبز و میوه هایی که تاریخ انقضاشون خب خیلی زود خراب میشن، اونها میارن. گوجه سبز میارن، پسته خام میارن، لیمو شیرین که اینجا نیست میارن، انار ایران، یه سری میوه های مثلا این انگورای یاقوتی کوچولو کوچولو هست، اونا رو میارن. ولی خب زود هم تموم میشه دیگه. منظور اینه که چیزهایی که زود هم خراب میشن رو هم میارن بلژیک. که خوب. تا گفتی لیمو شیرین، من اسمش یادم رفته بود اینقدر اینجا ندیدم. دیگه چی؟ حالا بیایم در مورد باز کردن حساب بانکی هم حرف بزنیم. آسونه. من تازه امروز یه ویدیو درست کردم برای حساب بانکی. اینجا یه حساب داریم برای افراد زیر 28 سال. حساب اون بهش میگن حساب جوان، یه جورایی که نرخ بهره نداره، کارتش هم رایگانه، میتونی اصلا هر چقدر خاصی ازش استفاده کنی. ولی به محض اینکه 28 سالگیت تموم بشه میشه کارت پلاس که دیگه باید حدود مثلا 250 کرون اینا تو سال بدی بابت استفاده از کارتش. اینجا من این رو اطلاعی ندارم واسه سن و اینا چجوریه، چون ما وقتی اومدیم بالای 24-25 بودیم. خیلی بلژیک رو 24-25 هرچی قانون داره تا دانشجوهای مسترش دیگه 22-23 اینجوریه. نمیدونم، ولی ما حساب همینجوری معمولی باز کردیم مثل بقیه شهروندا. ماهی 3 یورو میدیم واسه کارت خودم و کارت همسرم. در نتیجه یه حساب که باز کنی بعدی رو یه حساب رایگان بهت میده که میتونی یه حساب سیوینگ باز کنی برای خودت. نرخ اینترست ریت اون سیوینگ در چه حده؟ اینجا 2%. خیلی کمه. مثلا ما که اصلا نمیدونستیم اینترست ریت داره، ولی یه بار دیدیم که 12 یورو به حسابمون واریز شده برای 1 سال و مثل این که اون اینترست ریتش بوده. بعد اینکه طول کشید حساب باز شه. اینجا من بار اول که میخواستم باز کنم، یعنی همون یه بار باز کردم، ولی 6 هفته طول کشید تا اصلا بانک جواب من بده. نه اینجا خیلی زود بود. پیام دادیم. آخه ما زمان کرونا اومدیم، یه کوچولو متفاوت بود. پیام دادیم که چجوری میتونیم و آنلاین میتونستیم حساب باز کنیم و کارت میاد جلوی در خونه. آره ما چیز بود. ولی اینجوریه که پیام میدید به بانک که میخواد حساب باز کنید، اپوینتمنت بهتون میده، میرید حضوری یا آنلاین هم میتونید انجام بدید، حساب باز میکنید. ما مشکلی نداشتیم تو حساب باز کردن. ما بیشتر برای ایرانیا بود. حالا بگیم من زودش بودم، همون 6 هفته طول کشید. ولی جالب اینجا بود که پاکستانی 2 هفته‌ای کارتش اومد. انقدر هرسمون گرفته بود با بچه ها. چرا آخه دیگه چی؟ حالا آخرین سوال، توصیه‌ای داری برای افرادی که بخوان، یعنی تازه میرسن اونجا؟ خیلی زود سعی کنن یکی از زبانهای بلژیک رو یاد بگیرن. یه کوچولو سخته ولی واسه کار پیدا کردن خیلی راحت‌ترن و زودترم تو جامعه ادغام میشن. وقتی زبانشون رو یاد میگیری خب یه جورایی داری فرهنگشون رو یاد میگیری، با مردم میتونی ارتباط برقرار کنی. خیلی بهتره. هرچند که واقعا یکی از علتایی که ما زود یاد نگرفتیم زبانشون رو بخاطر اینکه همه انگلیسی بلدن و ما اصلا مشکلی نداریم.
ولی خب همینم یه دونه نکته منفی داره، اینه که طول کشیده زبان یاد گرفتنه. به نظر آدم هر چه سریعتر یاد بگیره بهتر. حتی وقتی ایرانن میتونن فرانسوی رو شروع کنن. حالا هلندی یه کوچولو سخته، شاید خیلی مؤسسه یا استادی نباشه که هلندی رو یاد بده، ولی فرانسه رو به راحتی میتونن شروع کنن ایران. اینجا بیشتر بچه ها میگن که، یعنی نه بچه ها، منظورم همکاراست، میگن که خب تو اگر نمیخوای نروژی حرف بزنی، ما هم راحتیم انگلیسیمون رو تقویت میکنیم. اونم هیچ مشکلی با انگلیسی حرف زدن ندارن. آره. خب مرسی مریم جان بابت همکاری و این سوالا، اطلاعات خیلی مفیدی بهمون دادی، هم من هم بچه هایی که میخوان گوش بدن. خیلی ازت تشکر میکنم، هم بابت وقتی که گذاشتی. امیدوارم که روز خوب، شب خوبی داشته باشی. مرسی. قربانت، تو هم شب خوبی داشته باشی. مرسی عزیزم.